वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हमें तू ही सहारा تو بیدار شدی؟ آره قهوه. بشین. تو چطور میفهمی که من کی چی میخوام؟ مرسی. ببینم هنوزم قهری؟ آخه من چرا باید قهر باشم؟ حسنا اگه بخوای این حرفای کوچیکو به دل بگیری زندگی رو برامون خیلی سخت میکنی. این واسه تو حرف کوچیکیه. علی حرفای تو هنوز یادم نرفته. معذرت میخوام حسنا، من خیلی آشفته بودم. من میفهمم علی، اما از من چرا عصبانی شدی؟ تو جلوی مینا منو تحقیر کردی. نمیدونم پیش خودش چی فکر میکنه. چرا بخواد به چیزی فکر کنه؟ چرا؟ به هر حال الان حالش چطوره؟ حتما خوبه. خوبه؟ تو نرفتی حالشو بپرسی؟ میپرسم علی. اون اونقدرم آسیب جدی ندیده که اینقدر نگرانش شدی. تو هم عجیبی یا حسنا. اول میگفتی مراقبش باش، حالا که مراقبشم میگی چرا ازش مراقبت میکنی؟ علی تو دیگه زیادی مراقبشی و من اصلا از این موضوع خوشم نمیاد. علی من اونو اینجا آوردم، مراقبت کردن از اون به عهده منه. تو لازم نیست نگرانش باشی. چت شده حسنا؟ تو به من اعتماد نداری؟ علی لطفاً فقط ازش دور بمون، همین. باشه حسنا، من خیلی گشتمه، بهتر بری صبح نپسر کنی. باشه من میرم، تو هم برو دست و روتو بشور. من بهت گفتم که بیام بیمارستان ولی تو مخالفت کردی. چقدر بهت زنگ زدم ولی حتی به زنگامم جواب ندادی. علی سرم خیلی درد میکنه، میشه منو ببری اتاقم لطفا؟ آره من میبرمت. من میبرمش، تو زحمت بکش. این فرمان رواییت واسه چند روز دیگه از حسنا، فقط چند روز، بعدش همه چی دیگه مال من میشه و تو اگه بخوای بازم نمیتونی کاری کنی. من یه نقشه‌ای کشیدم که دیگه علی فقط مال من میشه و بدون من نمیتونه به کس دیگه هم فکر کنه. خیلی دلم برات میسوزه ولی چی کار کنم؟ دیگه میگن که تو عشق و جنگ همه چیز ممکنه. بازم صبح بخیر. صبح خیر. ببینم حسنا، تمنا نمیاد؟ الان میاد. من خودم برات املت درست کردم. باشه میخورم، اما اون از دیشب هیچی نخورده. من میرم صداش کنم. باشه؟ صبح بخیر. صبح ای بخیر. بابا
شما هنوز صبونتون رو شروع نکردی؟ منتظر تو بودیم. مینا اونجا جای منه، تو بیا این ور بشی. چه شده حسنا؟ چه اشکالی داری که اینجا نشسته؟ خب مشکلش چیه؟ حالش خوب نیست. علی مشکلی نیست، اما اگه تو ناراحت میشی من تو اتاقم صبونه میخورم. نه نیازی نیست واقعا. میرم چای بیارم. انی تو داری جایی میری؟ آره مامان. خب کجا؟ میرم دیدن حسنا. چت شده تو انی؟ تو خیلی خوب میدونی من چقدر از حسنا متنفرم، ولی تو بازم حاضر نیستی باهاش قطع رابطه کنی. اون از من برات عزیزتره دخترم. مامان اون عزیز باشه یا نباشه فعلا میرم که پولشو برگردونم. خب به خاطر اون چه نیازیه که خودت بخوای بری؟ یعنی چی؟ یعنی اینکه میتونی راحت پولشو به حسابش واریز کنی و تموم شه بره این قضیه. مامان شاید شما ندونین که حسنا این پولو با چه مهربونی بهم داده. الان اگه اینجوری پولو بهش برگردونم ممکنه خیلی بهش بر بخوره. اوه که اینطور. تو خیلی به فکر اون هستی ها. اونی که این صدقه رو بهت داده و پشت سرش هم نگاه نکرده که بپرسه کجایی، تو چه حالی، زنده هستی یا نه اصلا. ماما خوبیه یکی رو به بدی تعبیر نکن. شما با حسنا رفتار خوبی نداشتین. آره حسنا بهم گفت که چقدر پشت گوشی دعواش کردی. فهمیدم. یعنی اون الانم کوتاه نمیاد؟ حالا داره منو بر علیه تو تحریک میکنه مگه نه؟ مامان اون هیچی نگفته. کافیه اینی، من بهت گفتم تو حسنا رو اصلا نمیبینی. من چایی بریزم لطفاً. مرسی. بیا علی. علی تو امروز میتونی منو ببری خرید؟ ها؟ راستش امروز خیلی سرم شلوغه. تو با تمنا برو. تمنا مال هواش عوض میشه. ولی علی من میخوام با تو برم. چت شده علی؟ واسه خانومت هم زمان بذار وگرنه تو خونه افسرده میشه. در ضمن علی من میخواستم یه چیزی بهت بگم. چی میخوای بگی؟ از بس تو خونه نشستم خسته شدم. داشتم فکر میکردم که دوباره وارد سینما بشم و به کارم ادامه بدم. مگه چی شده مینا؟ چرا میخوای دوباره وارد صنعت فیلم بشی؟ چت شده حسنا؟ بذار حرفشو کامل بزنه. من که دارم گوش میدم علی. و تو چرا بهش میگی تمنا؟ اسمش میناست. تمنا اسم توی فیلمشه. این اسمو علی روم گذاشت و از شنیدن اسمم از دهنش خیلی خوشم میاد. شما دوتا سر چی بحث میکنی؟ اسم که اصلا مهم نیست. اون شخصیت انسانی که خیلی مهمه. حرف من ناقص موند. پس واسه فیلم بعدی با من قرارداد میبندی؟ چرا که نه؟ تو خیلی استعداد داری و به نظر من نباید استعدادتو هدر بدی. عالیه.
پس من فردا میام شرکتتون. مینا تو حالتو دیدی؟ منظورم اینه که صدمه دیدی. این زخم خیلی عادیه، زود خوب میشه. به نظرم حسنا راست میگه. فیلم که سر جاشه. منم گفتم فیلم بعدیو بدن به تو. پس فعلا استراحت کن. باشه؟ مگه نه حسنا؟ آره، وقتی شما دوتا تصمیمتون رو گرفتین نیاز به اجازه من نداریم. به نظرم که حسنا بهش برخورد. نه، حسنا به من کاملا اعتماد داره. هیچی بهش بر نمیخوره. مگه نه حسنا؟ خب دیگه من باید برم. خیلی دیرم شده. من تا دم در بدرقت میکنم. نه بشین تو هنوز صبونتم نخوردی. خدافظ. خدافظ. لطفاً شکر رو بهم بده. مرسی. ای بابا علی چرا چاییشو نخورد؟ مامان من حاضرم هر حرف تو قبول کنم، ولی این حرفتون رو نمیتونم. اگه میخواین که پول حسنا رو بهش برگردونم پس بذارین برم. باشه، اگه تو تصمیمتو گرفتی پس برو دیگه، چرا از من میپرسی آخه؟ مامان شما باید به من اعتماد کنی. در ضمن من از شما یاد گرفتم که نباید اصول و زیر پا بذارم. خیلی خوب باشه، میتونی بری ولی زود بیایی. باشه. بعد از این هر کسی ازت آدرس خونمون رو پرسید حواست باشه که اصلاً بهش نگی. چرا؟ گفتم که من دیگه به هیچ کی اعتماد ندارم. و در ضمن علی هم که با همون قطع ارتباط کرده، پس تا وقتی من اجازه ندادم علی به این خونه نمیتونه بیاد. من که شما رو درک نمی کنم. باشه، هرچی شما بگید و هر طور شما بخواین من همون کار انجام میدم. دختر خوبم، عزیزم تو راه مواظب باش. باشه فعلا. خدا حافظ عزیزم. این دختر اصلا به فکر خورد و خوراکش نیست. امروز باز صبونه نخورده، گرسنه رفت از خونه. تو داری چیکار میکنی؟ منظورت چیه؟ نمیفهمم. نمیفهمی یا خودتو به نفهمی میزنی؟ اعصابت الان سر جاش نیست. بعدم با هم حرف میزنیم.
چرا بعداً؟ چرا الان حرف نزنی؟ یه چیزی رو یادت باشه مینا، از سکوت من به عنوان نقطه ضعفم استفاده نکن. تو که از اول ضعیف بودی حسنا. در واقع الانم همون دختر ساده و ساده لو هستی. من ضعیف نیستم. پیش من اون قدرتیه که پیش تو نیست. پیش من قدرت عشق علیه که پیش تو نیست. واقعا؟ پس چرا اینجوری به نظر نمیرسه؟ من نمیذارم اون کاری که میخوای یا انجامش بدی. واضح بگو حرف دلت چیه؟ چرا حرفتو میپیچونی؟ تو به اهداف شومت نمیرسی. علی فقط مال منه. اگه اینجوریه پس چرا تو حرفاتون اطمینان نیستش؟ قبل گفتم به من یاد بگیر که به عشقت اعتماد داشته باشی. نمیخوام این مزخرفاتتو بشنوم. حقیقت همیشه تلخی. علی هنوزم تو دلش نسبت به من حس داره و اگه تو بخوایم نمیتونی این حسو از بین ببری. اینا همش دروغه. اون تو رو تو این خونه نگه داشته فقط به خاطر اینکه من گفتم. اون فقط یه نمایش بود. چی میخوای بگی؟ علی نمیتونه فریبم بده. من کی گفتم اون فریبت داده؟ ولی تو هم باید بفهمی که از سر راه خوشبختی علی باید بری کنار. علی فقط با من خوشبخته. این نظر توه. برو ازش بپرس و ببین. مینا چرا داری با من این کارو میکنی؟ من هیچ وقت بعد تو نخواستم. خب منم همینو میخوام که تو هرچی زودتر سر عقل بیای تا که بیشتر از این ناراحت نشی. من که ناراحت نمیشم بلکه تو میشی. وقتی من تو رو پیش اون شوهرت بیلو ببرم. برای اطلاعات بیشترت بیلو شوهر من نیست بلکه منو طلاق داده. تا کی میخوای دروغ بگی؟ بیلو همه چیزو به من گفت. اون گفت که طلاقت نداده. ولی من اینو قبول ندارم. با قبول نکردن تو چی میشه ها؟ روزی که علی بفهمه بهش دروغ گفتی اون هیچ وقت نمیبخشتت. علی هیچ وقت این حرف تو باور نمیکنه. لابد به حرف تو اعتماد میکنه. باشه فرض کنیم تو طلاق گرفتی، پس برگه طلاقت کجاست؟ نشون بده. من میدونستم که دروغ میگی. یه چیز رو یادت باشه مینا، اگه من میتونم تو رو بیارم توی این خونه پس همینطورم میتونم از این خونه بندازمت بیرون. این خونه فقط مال منه و اونی که به خونه من نظر بد داشته باشه رو هیچ وقت نمیبخشه. پس داری منو تهدید میکنی؟ نه، دارم بهت هشدار میدم. هیچ وقت فکر نکن از یه زن متأهل شوهرش رو بدزدی، چون اگه اون زن بخواد شوهرش رو تو چنگش داشته باشه با مرگم میجنگه. یادت باشه. زنش برو بابا. من دارم چی کار میکنم؟ آینده انی، زندگی اون هیچ اهمیتی برام نداره. یعنی باید اون همه عمر برای من کار کنه؟ باید خرج این خونه رو بده؟ من همه عمرم این همه تلاش کردم واسه کی؟ که علی همه چی رو ازم بگیره و من ساکت و آروم خونه بشینم و هیچی به هیچی؟ نه خیر،
الان وقتش رسیده که بخوام حقمو به دست بیارم. من نمیتونم از همه چی دست بکشم، حالا کسی خوشش بیاد یا کسی خوشش نیاد مهم نیست. من واسه عینی و حق خودم میجنگم. تو؟ اینجا؟ آره من اینجا. تو اینجا چی کار میکنی؟ من اینجا چی کار میکنم؟ اوه راستی مامانت من از این خونه بیرون انداخته بود، ولی من دوباره برگشتم عزیزم. تو اینجا بمونی یا نمونی برای من فرقی نداره. نباید هم فرق کنه. شما دیگه به این خونه هیچ ارتباطی نداری. این مسئله شخصیه و تو حق نداری چیزی بگی. عزیز دلم، وقتی مسئله شخصی به زبون مردم بیفته پس اون دیگه شخصی نیست. واقعا؟ کی از تو بهترین موضوع میتونه؟ تو که خیلی تجربه این کارو داری مگه نه؟ به هر حال اینجا نیومدم با تو حرف بزنم. حسنا کجاست؟ همینجا هست. در ضمن اگه کاری داری به من بگو. این روزا علی بیشتر از اون حرف منو میشنوه. از ظاهرت هم معلومه که اوضاع و احوالتون خوب به نظر نمیرسه. کمک میخوام. تو نمیتونی، چون همه عمرت زیر سایه دیگران زندگی کردی. من که نمیفهمم که حسنا چرا گذاشته اینجا بمونه. نه حسنا نه، بلکه علی منو اینجا نگه داشته. علی زنگ زده. الو تمنا. اشتباه گرفتی، من حسنا. حسنا تو؟ تمنا کجاست؟ منظورم اینه که تو چرا گوشیشو جواب دادی؟ چرا؟ خوشت نیومد؟ نه منظورم این نبود. میتونم بپرسم چرا به مینا زنگ زدی؟ خب راستش حالش خوب نبود واسه همین. تو لازم نیست انقدر نگرانش باشی، من کنارشم. حسنا این چه طرز حرف زدن با منه؟ با وجود دونستن همه چی از من میپرسی که چرا اینطوری باهات حرف میزنم؟ شوهرم بیشتر از من نگران یکی دیگه است و تو داری از من شکایت میکنی؟ تو اشتباه فکر میکنی. خدا کنه که این اشتباه باشه. وگرنه چی؟ وگرنه اعتمادم نسبت به این پیوندمون از بین میره. الو حسنا گوش کن ببین چی میگم. حسنا من دارم باش چی کار میکنم؟ حسنا به خاطر من غمگینه. من باید با حسنا حرف بزنم. اون به من اعتماد میکنه؟ شاید.
انی تو اینجا؟ تو کی اومدی؟ همین الان اومدم. بیا بشین. نه حسنا، من نیومدم اینجا بشینم. راستش من اومدم پول تو بهت پس بدم. چت شده انی؟ چرا مثل غریبه ها حرف میزنی؟ ما رو که علی غریبه کرد. به هر حال ما دیگه به کمک تو نیاز نداریم. من کار پیدا کردم. میدونم خیلی مبارکت باشه، اما من این پول رو نمیتونم پس بگیرم. دختر چرا نمیتونی پس بگیری؟ مینا اگه وسط حرفمون نپری خیلی بهتره. چرا حرف نزنم؟ تو خواهر منی حسنا. اگه پول علی رو اینطوری واسه بقیه خرج کنی خب من نمیتونم تحمل کنم. این غریبه نیست، دخترمه خود علیه. آره درسته، همونی که علی ولش کرده. حتی اون از این آدم متنفره. مینا میتونی ما رو واسه چند لحظه تنها بذاری؟ تمنا با این ورزش نباید کار کنه، هرچند اون نمیتونه بعد چند ماه هم کار کنه. ولی من اگه باهاش مخالفت کنم اون ناراحت میشه و من نمیتونم ناراحتیشو ببینم. سلام علیکم آقا. سلام آقای یاسر، چطوری؟ خوبی؟ خوبم، عالی. بشین. ممنون. خب دیگه چطوری؟ همه چی خوبه؟ خدا رو شکر همه چی خوبه. ببینم فیلم چطور پیش میره ها؟ منتظر بودم سر صحنه بیاید و سر بزنین. آره یکم سرم شلوغ بود. کار مهمی داشتی؟ بگو ببینم چیکار داشتی؟ راستش تمنا خانم با هم تماس گرفته بود. تمنا؟ آره با ایشون که صحبت میکردم میگفتن شما میخواین باهاشون قرارداد فیلم جدید رو امضا کنین. خب اگه راستشو بخوای منم این فکر رو دارم. چطور میتونیم همچین کاری کنیم؟ منظورت چیه؟ ببین علی، ما اول از فیلم بیرونش کردیم و الان دوباره برگردونیمش خیلی ضرر میکنیم. اگه ما همچین اقدامی بکنیم ممکنه اسپانسر کارمون رو کنسل کنه. به نظرم این تصمیم رو نباید عجولانه گرفت. من متوجه نمیشم. اگه اسپانسرها برای همین ناراحت نبودن که ما تمنا رو از فیلم بیرون کردیم، حالا وقتی دوباره میخوایم برش گردونیم پس اونا چه مشکلی دارن ها؟ بهم بگو. علی، تجارته. زیاده روی تو کارا ممکنه ضرر برسونه. اگه بحث تمناست که اون همین جوریش هم از صنعت فیلم خارج شده. و علی، این صنعت یه اصول داره. تو هم خوب میدونی اون چهره‌ای که از پرده فیلم خارج بشه از ذهن مردم هم خارج میشه. آره خیلی خوب متوجه شدم. من خودم با تمنا حرف میزنم. ممنونم علی. خواهش میکنم. چای میخوری؟ آره. دو تا چای برامون بیار. حتما. خوبی کردنم بهت نیومده. وایسا بیا، این گوشی توه. گوشی من پیش تو چی کار میکنی؟ تو گوشی منو چک میکنی؟ نه اینجا بود و داشت زنگ میخورد همین. یعنی چی؟ تو به تماس من جواب دادی اما چرا؟ آره چون تماس علی بود. ولی با من تماس گرفته بود و من خوشم نمیاد کسی تو زندگی شخصیم دخالت کنه. از این به بعد حواست باشه.
من فیلم آخر تو رو دیدم و خیلی خیلی ازش خوشم اومد. آفرین. ممنونم، شما لطف دارید. خواهش میکنم. الو؟ الو علی، با هم تماس گرفته بودی؟ آره، ولی گوشیو به حسنا داده. من ندادم. زنت شعور نداره. خودش گوشی منو جواب داده. معذرت میخوام علی. نه، تو چرا معذرت میخوای؟ به هر حال تو بگو چرا تماس گرفته بودی؟ همینجوری میخواستم فقط حالتو بپرسم. ممنونم که انقدر به فکرم هستی. راستی میخواستم یه چیزی بهت بگم. خب چی میخوای بگی؟ اون دخترمت هست، انی. انی این وسط از کجا پیدا شد؟ اون اومده اینجا. انی اومده خونه ما؟ آره، اون چرا اونجا اومده؟ اینو که من نمیدونم. ممکنه اونو حسنا دعوت کرده باشه. آها، حسنا دعوتش کرده ولی به من نگفت. همین دیگه، داشتن پول با هم رد و بدل میکردن. منظورت از پول چیه؟ ببین علی، تو که میدونی من که عادت ندارم فالگوش وایسم. تو چرا یه کاری نمی کنی؟ خودت پاشو بیا اینجا بپرس که اینجا چی کار داره. و اگه هم میخواست بیاد اینجا اول باید به تو خبر میداد. خب اگه اون اومده حسنا رو ببینه من هیچ مشکلی ندارم. این چه حرفیه میزنی علی؟ اینجا خونه توه. اینجا هر کی میاد و میره تو باید بدونی. اگه هم حسنا میخواست اونو ببینه حداقل باید از تو اجازه میگرفت عزیزم. اونا در حق تو چه کارایی که نکردن، ولی حسنا یه جوری باشون رفتار میکنه که انگار نزدیکترین فامیلشه. چی شده؟ چرا اینقدر ساکت شدی؟ تو میای دیگه. آره الان میام. اینجا چه خبره حسنا؟ تمنا چرا اینجاست؟ انی تو که میدونی مینا دختر داییمه. اون توی این دنیا به جز من هیچ کسا نداره. ولی شنیده بودم ازدواج کرده. آره ازدواج کرده بود، ولی اون آدم فریبش داد. این به این معنی نیست که تو این خونه نگهش داری. انی تو دیگه نصیحت کردن رو شروع نکن. من نصیحتت نمی کنم حسنا. ببین قبل از اینکه زنده داشتم باشی تو دوستمی. من نمیتونم در حقت ظلم کنم. در ضمن این داستان غمگینی که ازش تعریف کردی اصلا این غم تو چشاش دیده نمیشه. برعکس من یه چیز دیگه حس میکنم. تو میخوای چی بگی؟ حسنا فامیل بودن به جای خود، ولی واسه یه زن شوهرش و خونهش در اولویت قرار داره. من اصلا به تمنا اعتماد ندارم. چرا اینو جای دیگه‌ای براش پیدا نمی کنی؟ منظورم اینه که علی خیلی آشنا داره، حتما یه جای خوب میتونه براش پیدا کنه. علی راضی بود که اینو اینجا نگه داری؟ تو که خیلی احساساتی، ولی اون خیلی دختر زرنگیه. آقا نگران به نظر میرسین، شما خوبین؟ نه چیزی نیست. آها امیدوارم. خب آقا من دیگه میرم با اجازهتون. بازم ممنون. خواهش میکنم، بازم بهمون سر بزن. حتما آقا. انی چرا رفته بوده خونه؟ حسنا چرا به من نگفت که انیو ملاقات میکنه؟ مگه چه اتفاقی افتاده؟ نکنه تمنا راست میگه؟ من باید برم خونه. تو منو احمق فرض میکنی؟ من شوخی نمی کنم حسنا. من اصلا به اون دختره اعتماد ندارم. واو،
حالا داری خواهر منو بر علیه من تعریف میکنی؟ آره مگه دروغ میگم؟ باشه این که مظلومه، ولی من نمیذارم از مظلومیتش سوء استفاده کنی. اینو بکن تو گوشت. اگه علی بفهمه که یه وقتی اینجایی بلا فاصله تو رو از این خونه میندازتت بیرون. کافیه دیگه مینا، خیلی حرف زدی. انی مهمون منه و هیچ کس نمیتونه از اینجا بیرونش کنه. شاید تو نمیدونی که علی خیلی به عمه احترام میذاشت. اینو تو داری میگی حسنا، ولی من علی رو خیلی خوب میشناسم. اون به این راحتی کسی رو نمیبخشه. و تو شاید فراموش کردی که علی با عمه سر چه موضوعی اختلاف پیدا کردن. چون اون عمش بود که منو از زندگی علی دور کرده بود و همین موضوع باعث شد بین من و علی و عمه اختلاف بیفته. مینا تو خیلی خوب میدونی که بین سوء تفاهم و خوشخیالی فقط یه ذره فرق وجود داره. برای تو بهتره که این خوشخیالی رو از ذهنت بیرون کنی که علی هنوزم دوست داره. مینا من دیگه خیلی تحملت کردم و این رفتارت برات بهتره که همین الان از این خونه بری، وگرنه با اینکه دلم نمیخواد مجبور میشم از این خونه بندازمت بیرون. تمنا چی شده؟ چیزی نیست. چیزی نیست؟ پس چرا گریه میکنی؟ چی شده؟ چی باید میشد علی؟ برو از اون همسرت بپرس. اون جلوی دختر داییت منو تحقیر کرد. چرا؟ واسه اینکه من بی کس و کارم. تو بی کس و کار نیست. کافیه علی، من دیگه از این حرفای تلخ هر روز خسته شدم. اگه تو نبودی یه لحظه هم اینجا نمیموندم. مگه چی شده تمنا؟ چی میخواستی بشه؟ من فقط به حسنا گفتم در مورد اینی باید به تو میگفت، ولی اون عصبانی شد. اون که نمیتونه جلوی تو از خودت بدگویی کنه، اونم به دختر داییت. بدی من؟ اون چرا باید بدی منو بخواد؟ واقعا؟ یعنی من دروغ میگم؟ تمنا من اینجوری نگفتم. اما چی؟ همین که تو هنوزم به حسنا خیلی اعتماد داری؟ پس برو خودت ببین. برو. هنوزم دیر نشده، به خودت بیا. تو ندیدی اون چطوری حرف زد و رفت؟ نمیدونم خودشو چی فرض کرده. بذار علی بیاد، من باهاش حرف میزنم. من بهش میگم فوراً اون از خونه. چی میخواستی بگی؟
علی چی شد که اینقدر زود برگشتی؟ چرا اینقدر تعجب کردی؟ یعنی اینجا چی کار داره؟ دیدن من اومده. دروغ. علی این اومده بود یه پولیو برگردونه. حسنا به علی راستشو بگو. چی؟ تو به انی پول دادی؟ اونم بدون اجازه من؟ خیلی علاقه داری آدم خوبی باشی؟ این که عادت قدیمیشه که مظلوم نمایی کنی. تو خیلی حرف میزنی. خب که چیهان؟ چی شده که حسنا به من کمک کرده؟ من دارم حرف میزنم انی. میخوای چه حرفی بزنم هان؟ من دارم میبینم که داری همش حسنا رو تحقیر میکنی. تو کی حس میکنی که حسنا همسرت علی؟ لطفاً حداقل به خاطر این زندگی تو نابود نکن. مونده حرف پول. آره اومده بودم پولو برگردونم. متاسفم علی، تو خیلی عوض شدی. تو یه بار هم حال من و مامانمو نپرسیدی. باشه قبول دارم مامان اشتباه کرد، ولی تو هم داری اشتباه بزرگی میکنی. تو چی میخوای بگی انی؟ چیو داری پنهان میکنی ها؟ تو حسنا رو میتونی فریب بدی ولی منو نه. اون روزا رو فراموش کردی که حسنا کنارت بود و امروز به خاطر این دختره حسنا رو ناراحت میکنی؟ علی این تو خونه تو وایساده و تو رو تحقیر میکنه. خونه؟ خونه با مهر و محبت ساخته میشه، ولی تو معنای این کلماتو نمیفهمی. ولی یه چیزی رو بهت بگم، شرایط هر کاری که میکنه واسه اینه که به آدمای درسی بده. تو تقدیر حسنا تو نوشته شدی، نه تمنا. و همسری مثل حسنا نصیب آدمای خوششانس میشه. از دستش نده. من میرم. پولت. الو چیزی فهمیدی؟ آره پیداش کردم. کجاست؟ تو ریکشا نشسته رو برومه. که اینطور یه کاری کن اونو تعقیبش کن، گمش نکنی ها. من آدرس خونه اونو میخوام، فهمیدی؟ زود بهم خبر میدی. باشه. علی لطفاً حرفای منو بشنو. بس کن حسنا، دیگه چی مونده که بشنوه؟ واقعا متاسفم تو اونو انقدر بر علیه علی تحریک کردی که این تهمت به این بزرگی رو میزنه. حسنا تو واقعا در مورد من یه همچین فکری میکنی؟ علی من در مورد تو همچین فکری نمی کنم. برات سوء تفاهم شده.
اگه اینجوری نبود یعنی اون حرف از خود انی بود که زد و رفت. من از این ناراحتم که به من تهمت به این بزرگی زدی. من دارم خونه خواهرم خراب میکنم. وای مینا دیگه داری زیاده روی میکنی. یعنی الان دیگه تمنا مقصر شد مگه نه؟ علی تو چرا از من عصبانی هستی؟ جالبه حسنا، تو به ما تهمت به این بزرگی رو بزنی و علی هم هیچی ازت نپرسه. من از این شرمنده هستم که خواهرم اینقدر با سیاست رفتار میکنه که علی و دختر داییشو دعوا بندازه. من همچین کاری نکردم. انی هرچی گفته برای خوبی من گفته و خوبی من شاید به همینه که تو از این خونه بری. علی تو شنیدی؟ آخه مگه من چی کار کردم که تو ولکن من نیستی حسنا؟ اول به بهونه همدردی منو به این خونه آوردی، حالا هم میخوای من از این خونه بیرون بندازی. مگه ظلم دیگه ای هم مونده؟ بس کن مینا، من نه بلکه تو داری نقش بازی میکنی. درسته حسنا، اگه من اینقدر اذیتت کردم پس من از اینجا میرم. علی لطفاً به حرفای من گوش بده. اون داره نقش بازی میکنه. بس کن حسنا، بس کن. من اصلا از تو انتظار نداشتم. تمام، لطفاً دیگه گریه نکن. تو بهم میگی گریه نکنم؟ زنت که اینقدر منو تحقیر کرد تو چرا هیچی بهش نمیگی؟ همه اباحتت فقط واسه منه؟ من با حسن حرف میزنم. تو چه حرفی میزنی ها؟ من میدونم علی که برای تو هیچ ارزشی ندارم. تو فقط به فکر این بچت هستی، ولی نه من. نه من قبلا هم به فکرت بودم، الانم به فکرت هستم. واقعا؟ واسه همین انقدر به زنت اجازه دادی که اون جلوی همه بخواد منو بیا برو کنه؟ من که بهت گفتم تمنا، باهاش حرف میزنم. چه حرفی میزنی ها؟ اینقدر شجاعتشو داری که همه واقعیتو به حسنا بگی؟ پس من چرا به خاطر تو این خونه تحقیر بشم؟ تا حالا به این فکر کردی که یه روز همه واقعیت جلوی حسنا رو میشه؟ اون وقت چی؟ تمنا این همه مدت تحمل کردی، چند روز دیگه هم به خاطر من تحمل کن. چند روز دیگه چی میشه علی؟ تو شجاعتشو پیدا میکنی؟ ها؟ به حسنا همه واقعیت رو میگی؟ این سکوتت جواب منو میده. یه چیزی بگو، چرا اینقدر از حسنا میترسی؟ ها؟ اون زن توه و زنها از شوهرشون رازهای خیلی بزرگی رو پنهون میکنن. علی، اون باید با این موضوع کنار بیاد. منو ببین، من عشقمو باش تقسیم کردم، پس اون چرا نمیتونه عشقشو با من تقسیم کنه؟ تو فرصت مناسب حتما بهش میگم، باشه؟ باشه علی،
تو منتظر فرصت مناسبت باش. ولی یادت باشه من به هیچ وجه نمیتونم اینو تحمل کنم که وقتی بچم به دنیا میاد سایه پدر مادر بالا سرش نباشه. تمنا، من که گفتم نگران نباش. من چطور نگران نباشم؟ ها؟ تو که میدونی من چه شبایی با یاد تو بیدار میشم. من به یادتم، ولی برای تو فرقی نمیکنه چون تو حسنا رو داری. علی، تو یه بار به من بگو که تا من از اینجا برو. باور کن میرم. من درکت میکنم. من میتونم برم. تمنا، تو هیچ جا نمیری. من خودم با حسن حرف میزنم. قول. مینا داره چی کار میکنه؟ اون میخواد خونه منو خراب کنه، ولی من هیچ وقت بعد اونو نخواستم. و علی، اون چقدر داره عوض میشه. اون بیشتر از من داره به حرف مینا اعتماد میکنه. آخه مگه من چی کار کردم؟ نه، مینا هر هدفی که داره من نمیذارم بهش برسه. اون نمیتونه علی رو ازم بگیره. علی باید به حرفم گوش بده. من ازت شکایت میکنم. تو فریبم دادی و همه اموالم رو غصب کردی. دیگه نمیتونی نجات پیدا کنی. من زنت نیستم و هرچه زودتر منو طلاق بده، وگرنه چی؟ من پرونده طلاقو باز میکنم. من نیازی به لطف تو ندارم. من هر جایی که هستم خیلی خوشحالم. از این به بعد به این شماره زنگ نزن، وگرنه خودم به حسابت میرسم. فهمیدی؟ دیگه با مینا هیچ ارتباطی نداری، پس اذیتش نکن. ولی مینا بهم گفت که طلاقش دادی. باید بهش بفهمونم که جایگاهش کجاست. خودشو چی فرض کرده؟ من هنوزم شوهرشم. به این راحتی ها ولت نمی کنم تمنا جون. چی شده؟ تو خوبی؟ آره، یکم سرم گیج رفت. بشین، اینجا بشین. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा यार